من در شهر مشهد 11 شهریور 1315 ساعت 8 شب به دنیا آمدم. مادر من در 3 سالگی خانواده‌اش از باتفو به ایران مهاجرت کرده بودند. از بازرگانان قفقاز بودند. ولی مادرم که به ایران رسیده بود 3 ساله بود. پدرم باز از خانواده‌های خوشنام خراسان بودن و نسل در نسل بازرگان و پدرم در بچگی با مباشری چیزی میفرستنش مسکو، اونجا رشته معماری رو میخونه. من اواخر عمر پدرم فهمیدم که پدرم دوره‌ای هم کنسرواتوار مسکو بوده و هیچ وقت نمیخوند. ولی میدیدم که خیلی خیلی به موسیقی علاقه داره. پدرم معمار بود، مادرم خانه‌دار، ولی پیانو میزد و اولین درس پیانو رو مادرم به من داد. پدرم کلکسیونر نقاشی بود، پس نقاشی دوست داشت. من وقتی متولد شدم چشمام اولین بار با نقاشی آشنا شد و چون پدرم به نقاشی خیلی علاقه داشت و من میخواستم جلب توجه کنم پدرم من نگاه کنه و دوست داشته باشه، به طبع به نقاشی علاقه‌مند شدم و به طبع آرزو کردم. من توی خونه بزرگ شدم که حتی مثلا بشقابش از اون دوره تزار بود، یک آرم سلطنتی هم داشت. مثلا حالا به خصوص بشقاب نمیگم، ولی تمام ظرف ظروف ما چیزای سنگین مثل تخت خواب اینا رو همه رو پدرم از روسیه میاره و سلیقه به خصوصی داشت. من اعتقاد دارم امروز که پدرم نقاشی بود که نقاشی نکرد، ولی الزام حضور رنگ‌ها و حجم‌ها و فرم‌های مناسب و متناسب براش ضروری بود و من آرزو داشتم روزی پدرم منو قبول کنه به عنوان نقاش. یک بارم که ازش نظر خواستم، بعدها وقتی از مکزیک اومدم گفت یادت نره من نقاشو بیشتر از نقاشی دوست. این حرفش برام خیلی عزیز بود چون میدونم که چقدر نقاشی رو دوست داشت. 1 ساله بودم که چون پدرم در آلمان تجارتخانه داشت و مادرم ایران بود، من به اتفاق خواهرم و مادرم ما رو برد آلمان به پدر ملحق شیم. این سال 1937 بود، یعنی من 1 سالم هم نشده بود. میرسیم آلمان، شروع به قدرت رسیدن هیتلر. من که در کشتی شدیداً مریض میشم، کاپیتان کشتی میاد به مادر میگه که نکنه این بچه شما یک مرض مسری داشته باشه و من مسئولم. به مادر میگه که اگر این باز ادامه گریه کردن بده ما مجبوریم بندازیمش تو دریا چون میتونه مسری باشه. ولی خوشبختانه بچه سرما میخوره، نفسش بند میاد، دیگه نمیتونه گریه کنه، صداش هم بالا نمیاد. اینجوری میشه که من مقاومتم برای زندگی شروع میشه. من میرسن به آلمان، از بیمارستان کسی میاد بچه رو تحویل میگیره میبرن. تا 1 سالم از بچه خبر نمیگیرن. اطلاع میدن که بچه از بی غذایی اینطور شده، یا مادر شیری نداشته، این بچه غذا میخواسته
بهش نمی‌رسیده گریه میکرد. ما این 2 سال رو در آلمان بودیم، جنگ شروع شد. 1 سال بعد از شروع جنگ تا آمدن سهمیه غذا و اینای خارجی ها رو بستن. اون وقت پدر متوجه شد که نه بابا قضیه جدیه و هیچ نوع تامین و سفارت و اینجور چیزا تمام شد. شبانه تصمیم میگیره که ما به ایران برگردیم و از تمام خونه، زندگی، همه چیز، حتی تجارت خونه‌اش، حتی پول، آنچنان سریع جمع میکنن و ما با ترن حمل احشام و گاهی وقتا پیاده میرسونیم به ترکیه. گاهی وقتا از تو آتش ترن رد میشد و هجوم جمعیت حتی تو این واگن هایی که پر از گاو و گوسفند و اینا بودن، جا برای ایستادن هم حتی نبود، مردم فشار می آوردن. و حتی یادم میاد که یه دفعه ما تشنمون بود، من و خواهرم، یه جا سیگاری طلا و جواهر نشان داشت داد برای یه لیوان آب برای ما. وقتی میرسیم به ترکیه وضعمون بهتر میشه، خانواده از مشهد پول میفرستن، ماشین میفرستن. ما با حالا دوستان ما هستن با گروه کریمی که اونها از آلمان فرار میکردن رسیدیم به ایران. پدر از ماشین پیاده شد، خاک ایران رو بوسید، گفت هیچ جا رو برم عوض نمی‌کنم. با اینکه آلمانی میدونست، روسی میدونست، تاجر بود، تجارت خونه‌اش ول کرده بود، حاضر نشد دیگه از ایران رو ترک کنه. هنوز عرق سفر از تنمون در خشک نشده بود که روسیه به مشهد حمله کرد، بمباران کرد. روس آلمانان رو میگرفتن، پیاده میبردن به سیبیری، حتی ترن هم سوارشون نمیکردن. و ماها که فارسی نمیدونستیم، من و خواهرم، پدر نگران شد. صلاح دید که ما تا یاد گرفتن فارسی تو شهر نباشیم. ما هم شبانه رفتیم شاندیز، ولی در شاندیز دیگه حق نداشتیم که اهالی ده ببینن ما رو، چون مادرم هم زن جوان خوشگل و موبلونجی بود، با ماما آلمانی صحبت میکرد، شک برانگیز بود. ما شبا زندگی میکردیم، روزا تو خونه میموندیم. از اینجا زندگی من شروع میشه، چون خونه ما نقش یک قبرستونی بود از یک طرف و یک رودخونه بسیار پر سر صدایی هم از جلو خونه رد میشد. ما همچی که آفتاب غروب میکرد، من و خواهر میپریم تو قبرستون ببینیم کی خاک کرده. عجیبه، مثلا میرفتیم مردشون خونه ببینیم مردارا چرا تو این چیزا میپوشونن تو کفن. برای یه بچه 4-5 ساله 1320 دیگه، حالا من دیگه 5 سالمه. ولی خاطرات من از وقتی شروع میشه و این دنیای غیر عادی باهاش شروع میشم، این نیست که یه زن بابونی به پناهگاه ما پی میبره که ما هیچ کس رو مادر کمک نمیخواست و منم حالا یواش یواش فارسی میفهمم. برای من از جن و شب اول قبل رو جن رو تعریف میکرد که سم داره و حتی میگفت که این صدایی که از این رودخونه میاد اینا جنا دارن روش را میرن که این صدا رو میده. یک زن خرافاتی، به اضافه این که اعتقادم داشت به چیزایی که میگفت. من کلمه قصاص رو میشنوم دیدید غیر عادی تکون خوردم. از اینا تعریف میکنه و من با مفهوم خشونت، بی‌رحمی، بی‌انصافی آشنا میشم. این خانومم تا وقتی که ما جهش شاندیز رو ترک میکنیم و برمیگردیم به مشهد، رفت آمدش تو خونه ادامه میده. هر دفعه هم یه چیزایی میپذیره میاره و مادرم نمیفهمه که این زن چه تأثیر خوناکی رو من میذاره. هنوز که هنوزه، من شب تمام چراغ‌ها روشنه. از اینجا دنیای سورئالیست من شروع شد.
بعد از حادثه جنگ من یک دفعه بچه ساکتی شدم، دیگه حرف نزدم و دیگه با دنیای اطرافم ارتباط برقرار نکردم. بلافاصله به عقب موندگی من تبدیل شد. نمیخواستم، برام خیلی زیاد بود برای حجم مغز من این همه ترس از خدا، ترس از جن، همه اینا برای ذهن کودک زیادی بود. من تبدیل شدم به آدمی که حرف نمیزنه ولی چیزا رو درک میکنه. به خصوص محبت درک میکنه، چون متوجه برخورد فامیل با خودم میشدم. چون مادرم رو میخواستن اذیت کنن، میگفتن ایران زشته. حالا عکسای بچگی من از زشتم که نیستم، هیچی، بچه با نمکی هستم، باهوش، خرسش بغل گرفته، بیگناه. چقدر این قضاوت ها هولناک برای بچه. این خاطرات بچگی من. رفتم مدرسه تا کلاس 3 دبستان نمیتونستم بخونم، بیا بابا. برادر بزرگم رو پدر مأمور کرد که به این فارسی یاد بده. بعد از این که به من گفت بیا با چی میشه نگاش کردم. اون وقتا دوات داشتیم ما، دوات سنگی زد رو دستم، شبم استعفا شد، گفت این بچه هیچی نمیشه. و نوکری داشتیم به اسم حاجی که ما رو میبرد مدرسه. اونم آمد استعفا شد که من اینو نمیبرم. پدر پرسید چرا؟ گفت آبروی من رو میبره. گفت چه آبروی از تو میبره؟ میگفت که هیچی حالیش نیست، سنار برده داده به خرازی، به لوازم دری فروشی، خواسته دکونشو بخره. آقا این بچه حالیشه، داره میره مدرسه کلاس اوله، یعنی چی که نمیفهمه. آبروم رفت. بهش گفتم بذارین بچه هرچی میخره بخره، میگم بابا در روزی میارم پولشو. و خیلی عجیبی که من هنوز خاصیتم رو عوض نکردم. جای حاجی خالی که منو میمون صدا میکرد که بدونه چیزایی که تو بچگی ریشه پیدا میکنن هرگز آدم درک نمیکنن. منم هنوز نه ارزش پول میدونم، نه بلدم محاسبه کنم، و برای یه اندک چیزی که دارم همه چیزو میخوام. خلاصه این بچگی غم انگیز منه. میایم تهران، من لهجه غلیظ خراسانی دارم. میگفتم میخوام اجازه میخواستم برم مثلا موال، خب به تب کلاس به هم میریخت. ورود من تو کلاس دبستان و بعدها دبیرستان مصادف بود به اینکه نظم کلاس به هم بخوره، میخندیدن، همه قش میکردن. چون یادم رفته بود که کفشام جفت بپوشم، یکی قهوه‌ای یکی سیاه میپوشیدم. وقتی هم میرسیدن نگاه میکردن میگفتن در رو جاهه، یعنی چی که تو نگاه نمیکنی؟ رنگ کفشاتو رنگ به رنگ کفش میپوشی. ولی راز غرب ها رو یاد گرفته بودم تو این مدت. تا یه روزی مدیر مدرسه اومد به پدر گفت که میشه که یه فکری بکنیم کلاس خصوصی معلمش کلاس بیاد بهش درس بده، این نظم کلاس به هم میریزه. همزمان با این من تراخومت 3 گرفتم. بازرس اومد تشخیص داد که من در شرف کور شدن هستم. اینجا دیگه تهرانم، تنهایی بچه گنگ و خنگ میرفت دکتر رو برمیگشت. من دیگه کور شده بودم، نمیدیدم. وقتی چشمام بعد از مالج خوب شد فهمیدم یعنی چی که آدم میتونه ببینه. چه سعادتیه، چه شانس بزرگیه. اینجا دیگه پدرم تمام سعی خودش کرده بود که منو به نقاشی علاقه‌مند کنه. به من آلبومی هدیه داد برای اون بچه خنگ و با من کتاب رو ورق میزنه که وقتی من رفتم موزه لوفر کارا رو میشناختم ولی سیاه‌سفید دیده بودم. پدر اسم نقاشا رو نمیگفت و من میگفت ببین اینجا اینجوری مفهوم داره. یه جوری هم با داستانم برام تعریف میکرد. نقاشی‌هایی که تو این آلبومه هنوزم مهمترین کتابی است که من در زندگی دارم که از این کتاب به نقاشی علاقه‌مند شدم با آثاری که
پدر از نقاشان بزرگ روسیه در منزل داشت. این دوره کودکی من بود تا کلاس سوم ابتدایی که طرح‌هامو گرفتم. چهارم ابتدایی یه دفعه صحبت پدر مادرش شنیدم و دیدم که پدر داره به مادرم میگه که برای ایران غصه نخور، بالاخره هر کسی یه سرنوشتی داره. اون روز که من شنیدم پدرم مادرم دلداری داد، گفتم آره بذاریم ببینیم. من همه چیز حالیمه، همه چیز رو میفهمم، خیلی هم بهتر از شما میفهمم. شطرنج بازی میکردم، واقعا گریم گرفته، چون این کلمه زندگی منو ساخت. هر کسی سرنوشتی داره، غصه نخور براش. چون این بچه نه میتونست چیزی یاد بگیره نه توجه داشت، فقط این کتاب نقاشی رو ورق میزد و من تصوراتی خودم رو با این چیز میکردم، بقیه داستان رو تصور میکردم. این دوره های تلخ زندگی منه. خانواده زیاد، خانواده پدری مادرم رو هر وقت میخواست اذیتش کنه یه چیزی راجع به من میگفت. حتی یه دفعه بهش خودم شنیدم بهش گفته ما نفرینت نمی کنیم، داشتن دختری مثل ایران برایتون نفرینه، 100 تا نفرین. ببینید بچه‌ای که اینو بشنید یعنی چی. ولی من حسام تربیت شد. این سکوت باعث شد که من حسام تربیت کنم و حالا میفهمم کسانی که روزه سکوت میگیرن برای که حسای دیگرشون تربیت میشه. این دوران کودکیم از کلاس 4 به شاگرد اول بودم تا روزی که مدرسه رو تموم کردم. پایان سال تحصیلی منو جزو بچه‌هایی که باید برم بالای سن، مثلا مال کلاس دوم، منو میذاشتن که جزو مدعوین مادر پدر رو بشینم. من اون بالا نمیرفتم و خواهرم مثلا گلی که گرفته بود هم خوشگل بود هم باهوش بود هم شاگرد اول بود، اون بالا بود، گلم دستش داده بودن، دیگرانم داده بودن، اون گلاشو می آورد جوری همه میداد به من. اینجوری شد که خواهرم نقش بسیار مهمی تو زندگی پیدا کرد. حتی میتونم بگم که عزیزترین فرد زندگی من بوده و خواهد بود. میدونید هم حامی بود، هم خواهر بود، هم دوست بود و در ضمن ما مکمل هم بودیم. هرچی اون نداشت من داشتم، هرچی من نداشتم اون داشت. اون مغز تفکر و حساب و تامین معاش اینا بود. من دنیای خیالات خودم رو می ساختم، دنیامو می ساختم. این رابطه من و خواهرم حالا دیگه 10 سالم شده بود، یواش یواش تبدیل شد به یک رابطه حامی که کارم انجام میده. یعنی وقتی ابراز کردم که میخوام برم کلاس نقاشی، مادر پدر گفتن این بار درسیش خیلی زیاده، کلاس خصوصی خیلی داره، دیگه کلاس نقاشی نره. خواهر گفت که برو پولشم من بهت میدم، اصلا فکرشم نکن، رنگیناتم من برات میخرم، هر چی دوست داری به من بگو من برات میکنم. فقط هم 3 سال تفاوت سن داشتیم. زندگیم تبدیل شد بعد از این حمایت خواهر و فرستادن من به کلاس نقاشی یه شکل دیگه پیدا کرد. 3 سال بعدش بود که یه تابلو بردم خونه. پدر که میدونست کار منه ولی پرسید کاری کیه؟ هر کیه؟ کار بدی نیست، من میخرمش. 100 تومن. 100 تومن اون موقع مثل 100 میلیون تومن حالا بود. گفت میخرم، پول قابشم میدم. پس قدم اول پدر تایید کرد کار بدی نیست. یواش یواش احساس کردم که خودم رو میتونم ابراز کنم و پدر دورا دور هوای منه داره. به رو خودش نیورده که من کلاس نقاشی میرم ولی هوای منه داره. یه دفعه از مکزیک اومدم، گفتم پدر این تابلو که از من داری همون تابلو چیز بود که خریده بود 100 تومن. گفتم این عوض کنم از کاری که مکزیک بردم و اینجوری موفق بودم بذارم اینجا. گفت نه،
من نقاشو بیشتر از نقاشیش دوست دارم. هم چیز بود، هم یه جور تایید عشقش به من بود. برای من باز مبهم بود که پدر من قبول داره به عنوان نقاش یا نه. مبهم بود تا آخرین ملاقاتی که داشتیم به من گفت بیا جلو چشماتو ببوسم تو نقاش بدی. همیشه مخفی از من میرفت نمایشگاه رو میدید، بعد میومد میگفت اون کارت بد نیست قدرشو بدیم، ولی نمیگفت نقاش، نمیگفت. به خودم میگفتم چقدر این کلمه داشت سخته، مگر چقدر سخته، ولی سختگیری رو پدرم به من یاد داد. هرچی دارم یا پدرم یادم داده یا مادرم. نقش خانواده خیلی مهمه، خیلی مهمه. این دوره غم انگیز زخمای منن، ولی زخمایی که اون که من هستم امروز مدیونشم. برخورد من با طبیعت در ده شاندیز در قبرستان پای گرفت. قسمت بعدش تو مدرسه، قسمت بعدش کوری، قسمت بعدش اینی که خانواده شایدم عمیقا نه ولی منو پس میزد. خانواده پدری با خودم همیشه میگفتم یه راهی پیدا خواهم کرد و این دوره باعث شد که برای خودم سلاح مبارزه انتخاب بکنم. اولی اونایی که با من بد رفتاری رو میکردن ببخشم، دوم فکر کنم و معتقد بشم که سلاح عشق رنجترین و مؤثرترین و یاد گرفتم که کسانی که حتی به من بدی میکنن من نیاز رو یاد بگیرم، دوستشون داشته باشم و با محبتم نظرشون عوض کنم. و امروز فکر میکنم اگر این دوره زخمهای خودم به حساب بیارم من زندگیم مدیون این زخم‌ها، چون تمام زندگیمو در این چند سال دردناک تعیین کردم که بعد از این چه کار خواهم.